کانال رازه و من فراز هستم. خیلی خوش اومدی به یکی دیگه از ویدیوها. امیدوارم هر کجای دنیا که هستی تو هر ساعت از شبانه روز دلت خوش باشه، امید به زندگی داری، وقتی شب میخوابی صبح به عشق و انگیزه خاصی از خواب بیدار بشی. میخوام انقدر امید درت زنده باشه، از خدا میخوام انقدر حال دلت خوب باشه که صبح لازم نباشه ساعت کوک کنی از خواب بیدار شی، به شور و اشتیاق انجام کاری خاص از تو رخت خوابت بیایی بیرون. الهی آمین. اینو دوست داشتم بگم که توی زندگی هیچ چیز قابل پیش بینی نیست. اینو تو نگاهی که به گذشته خودم انداختم فهمیدم یه روزایی داشتم که خیلی سخت بود برام. اصلا فکر نمی‌کردم اون روزا تموم بشه، اما تموم شد. فهمیدم یه روزایی داشتم پر از شادی که فکر می‌کردم دیگه تکرار نمیشه، اما بهترش تکرار شد. یه روزی آدمی اومد توی زندگیم فکر نمی‌کردم بهتر از اون وجود داشته باشه. به خدا که با رفتنش ثابت کرد وجود داره، اونم نه یکی نه دوتا، بلکه به اندازه موهای سرمون. به اندازه موهای سرمون آدمای بهتر هستن که توی زندگیمون قرار میگیرن. فهمیدم واسه یه چیزایی گریه کردم که حتی ارزش عقب کردن هم نداشت. واسه یه چیزایی خندیدم که نه تنها خنده‌دار نبود که گریه هم داشت. یه وقتایی گذشت کردم و یه وقتایی گذر. یه روزایی زندگی کردم و یه روزایی رو سپری. بالا پایین زیاد داره این زندگی، اما من فقط اینو فهمیدم که هیچ چیز توی این دنیا قابل پیش بینی نیست. نمیتونی پیش بینی کنی و برنامه ریزی کنی و انتظار داشته باشی که طبق برنامه ریزی تو زندگی پیش بره. پس وقتی شادی از شادیت لذت ببر و وقتی هم غمگینی ته دلت، ته فکرت این باشه که روزایی پر از خندم تو راهه. پس فقط شاد باش و امیدوار. اگر به تازگی وارد چنل شدی، من بهت خیر مقدم و خوش آمد میگم. و توی چنل راز من حافظ خوانی و انرژی خوانی انجام میدم و تمام تلاشم اینه که پیام حافظ رو به زبونی روون بیان کنم، طوری که چاره‌گشای چالش‌های روزمره من و تو باشه. اگرم از رفقای قدیمی هستی که دیگه میدونی الان قرار من چند ثانیه سکوت کنم تا شما رفقای جان این فرصت رو داشته باشین که توی ذهن خودتون تصور کنید و تجسم کنید، به قول معروف نیت کنید. پس بدون اینکه دیگه زیاده گویی کنم میریم سراغ غزل امروز. خب با هم ببینیم غزل امروز. گر از این منزل ویران به سوی خانه روم، دگر آنجا که روم عاقل و فرزانه روم. زین سفر گر به سلامت به وطن باز رسم، نذر کردم که هم از راه به میخانه روم. تا بگویم که چه کشفم شد از این سیر و سلوک، به در صومعه با بربط و پیمانه روم. آشنایان ره عشق گرم خون بخورند، ناکسم گر به شکایت سوی بیگانه روم. بعد از این دست من و زلف چو زنجیر نگار، چند و چند از پی کام دل دیوانه روم. گر ببینم خم ابروی چو محرابش باز، سجده شکر کنم و از پی شکرانه روم. خرم آن دم که چو حافظ به تولای وزیر، سرخوش از میکده با دوست به کاشانه روم. خب بریم ببینیم چه پیامی برای امروز من و تو داره این غزل 7 بیتی حافظ. این غزل زمانی سروده شده که حافظ در شهر یزد
تبعید بوده و در اونجا این غزل خونده. حافظ که آرزومند رسیدن به خونه خودش بوده، با خودش عهد میکنه در صورت رهایی و آزاد شدن از تبعید عاقل و حکیم بشه. نذر کرده اگه سالم به وطن خودش به شیراز برسه، قبل از هر کاری به میخونه بره تا با ریاکاران به این شکل مقابله کنه و مخالفت خودشو با اونا به این صورت ابراز کنه. و از اونجایی که این توضیحی که اولش دادم، حافظ داره با خودش قول و قرار میذاره که اگر یه روزی آزاد شد، الان تو بند اسارت دیگه. خب دیدی خیلی از مواقع مثلا یه مشکل واسط پیش میاد و دستت از همه جا کوتاهه، خودتو تنها میبینی. خب واسه من شده، بارها پیش اومده. دیگه شروع میکنی به صلوات فرستادن، دیگه هیچ کاری از دستت بر نمیاد. دیگه شروع میکنی به نذر کردن، خدایا 2 گوسفند مثلا نذر میکنم فلان جور بشه، خدایا این سری منو از این مهلکه سالم بیرون ببر. و حالا کاری ندارم بعدش نذرتو ادا میکنی یا نه، اون قسمت اولشو کار دارم. موقعی که دیگه تنهایی، هیچ کسی نیست، فکر میکنی مشکلی که به وجود اومده دیگه آخرت مشکله. پیام اینجوری تعبیرش میکنم با این توضیحی که الان دارم. میگه از مدت‌ها پیش با خودت قول و قراری گذاشتی که در صورتی که مثلا اوضاع بهبود پیدا کنه، تغییراتی توی زندگیت ایجاد کنی. شاید اصلا یادت رفته باشه، مثلا اینکه شاید به موقع بیدار شی، مثلا اینکه شاید مطالعه داشته باشی، مثلا شاید خیلی از کارا. نمیخوام جزئی نام ببرم، چرا؟ چون میترسم به صورت الگو بشه و توی زندگی تو نباشه و دیگه از این پیام چیزی دستگیرت نشه. با مثالای ناچیز خودم نمیخوام این پیام خرابش کنم، مجبورم کلی تر بگم. میگه که هر وقت از مشکلات و سختی‌های زندگیت رهایی اگر الان میخوای پیدا کنی یا قبلا پیدا کردی، بهتره که ازشون درس بگیری و تجربه بگیری تا توی فعالیت‌های بعدیت از اون تجارب بتونی استفاده کنی. در واقع داره میگه با خودت خیلی عهد و پیمون نبند، نظر و نیاز نکن، فقط همین که تو امروز بتونی از این تجربه درس بگیری خدا راضیه، کافیه. خب دفعه بعد خواهشاً دیگه این اشتباه رو تکرار نکن. بیگدار به آب زدن کار عاقلانه ای نیست. نمیدونم تا حالا واسه شما پیش اومده یا نه، اینکه بعضی موقع‌ها میبینی که مثلا یه تایمی گذشته و کار خاصی انجام ندادی، یا مثلا منتظر یه خبری هستی، مثلا قراردادی، نمیدونم نتیجه ویزا برای مهاجرت یا مثلا یا هر چیز دیگه، بعد هی به این درون در میزنی، هی میخوای یه کاری انجام بدی. به خدا بعضی وقتا توی زندگی انجام ندادن یک کار خیلی سخت‌تر از انجام دادن 100 تا کاره. یکم آروم و قرار بگیر، یکمی سعی کن مثل آب شناور باشی روی آب، ببین جریان زندگی چی واسط پیش میاد. چون شما آگاه هستید اینو میگم، خب، و دیگه لازم نیست توضیح بدم که آقا اینی که دارم میگم با غفلت کردن فرق داره، با دست روی دست گذاشتن فرق داره، با این که بخوای تنبلی کنی فرق داره. این یک موضوع دیگه است. خب در اون زمان که هیچ کاری رو انجام نمیدی، مشورت با بزرگان، صاحب سبک اگر کسی هست با اون مشورت کن. راجع به اون موضوع اگر فردی رو میشناسی با فرد دانا مشورت کن. چرا میگم دانا؟ چون آدم دانا اگر آگاهی نداشته باشه میگه من اینو بلد نیستم، برو با فلان وکیل صحبت کن، برو با فلان مشاور صحبت کن، برو با فلان استاد صحبت کن. فرد دانا این آگاهی رو داره که حتی اگر خودش اون مشکل رو ندونه، ولی آدرس نفر درست رو برای مشورت کردن بهت بده.
نکته ای رو که توی این پیام میبینم و لازم میدونم خیلی مختصر و مفید بهش بگم، این که سراغی از دوستات بگیر، احوالشون رو جویا شو. این خیلی کمک میکنه به حفظ شخصیت اجتماعیت. هر از گاهی یه پیام بده تو واتساپ، تو تلگرام، حال یکی از دوستاتو بپرس و حالشو جویاشو. شاید کاری از دستت بر نیاد، ولی بذار اون پیوند سر جاش باقی بمونه. اگرم از کسی دلخوری داری، پیش غریبه ها ازش شکایت نکن. این موضوع رو با خودش در میون بذار، یا حداقل اگرم نمیتونی به خودش بگی، پیش غریبه ها ازش صحبت نکن. و یک جنبندی بخوام بکنم این پیامو، میگه خیلی وقت بوده با خودت عهد کرده بودی که اگر فرصتی تازه بهت روی کرد عاقلانه تصمیم بگیری. داره بهت این مژده و نوید و بشارت رو میده، میگه الان این موقعیت در اختیارته. این بار تصمیم منطقی و عاقلانه رو بگی اگه راست میگی. اگرم فکر میکنی که نمیتونی تصمیم بگیری یا اصلا اگر آگاه نیستی به شرایط جدیدی که واسط به وجود اومده، دست به هیچ کاری نزن. این عاقلانه ترین کاره. بیهودم خب شکوه و شکایت نکن، چه پیش دیگران از کس دیگه، چه از خودت برای دیگران. هر کسی محرم شنیدن اسرار تو نیست، هر کسی محرم شنیدن رازهای دل تو نیست. هر جایی به زبون نیار این مسائل رو. وقتی هم که به مراد دلت رسیدی، اون چیزی که دیگه مطمئنی، مثل خورشتی که دیگه جا افتاده، دیگه مطمئنی و دیگه میری زیر گازو خاموش میکنی. اگرم داستان تو به اون نقطه رسید که دیگه جا افتاد و همه چی تمام و کمال بود، اون موقعیه که باید خدا رو فراموش نکنی. نذرهایی که کردی رو ادا کن و تمام اتفاقهای خوبی که تو زندگیت رخ داده رو روی حساب زرنگی خودت و شانس نذار. این فقط لطف خدا بود و تو لیاقتش رو داشتی. پس برات یه همچین روزی رو آرزو میکنم رفیق خوبم. روزی برسه که دیگه به مراد دلت رسیده باشی. روزی تو زندگیت بیاد که با عشق بگیر آخیش. میدونم اون روزم باز سودای و میل حرکت و کار جدیدی رو داری، ولی اون آخیشه از ته دل خستگی و از تنت در میبره و تو شاهدی میشی برای یک بنده دیگه یک کجای دنیا که اون حرکتشو شروع کنه. ممنونم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودی. پوینده باشی و پایدار.